سلام و درود، دوباره خوش آمدید. امیدوار هستم صحت کامل داشته باشید. قسمت که در جلسه قبلی هم درباره ادمیشن فرم حرف زدیم و همچنان تونستیم که ایره هم کار کردیم و بعد از او هم آمدیم درباره استودنت ریکارد هم صحبت کردیم و ریکارد های یک شاگرد رو هم با خود داریم و همچنان قبلا ما دو دانه شاگرد رو اضافه کردیم که یکی به نام مریم هست و یکی هم به نام لیلا هستن. در قسمت بخش سرچ است که باید سرچ هم بتانیم، اما قبل از اینکه سرچ را کار کنیم میم سر استودنت دیتا چی میکنم، لینکشان را برقرار میکنم که از این صفحه به صفحه استودنت ریکارد انتقال شویم. خب قبل از اینکه انتقال شویم set visibility از زیر false میگیرم، درست است، visible false، و بعد از او هم object student forum نه باید student record sr مسئول میشد به new student record sr dot set visible true، درست است. از این قسمت رایت کلیک میکنم و بعد از هم بالای بتن student دیتا اگر کلیک کنم مستقیما میریم به صفحه student information record. در این صفحه میم، درست است، و همچنان تایتل از این را پاک میکنم. در قسمتی از اینجا هم ببینید وقتی در جلسه قبلی هم به خاطر از اینکه تعداد کالم ها خیلی زیاد بودند و به شکل درست نشان داده نمیشد، فرست نیم خالی نیم گرفته بودیم، فادر نیم خالی فادر گرفته بودیم، دیت آف برت هم دی او بی گرفته بودیم، ادرس هم دی دی آر گرفته بودیم. برای حل این مشکل ما بعضی از کالم های که نیاز نبودند که در این قسمت نشان داده شود آنها را از کیوری حذف کردم. حال کیوری را تغییر دادم که به جای select all که استار استفاده میکنم، کالم های مشخصی را از تیبل student record تعریف کردم یا مشخص کردم که ID هست، بعد از هم first name هست، last name، father name هست، date of birth هست، آدرس هست، gender هست، فون است و بعد از هم admission class، admission date، last school attended و همچنان last class attend هستند from student record، درست است. و همچنان به ترتیب او هم در قسمت array names هم تغییرات آوردیم که ایره هم ترتیب کردم، درست است. ایره به خاطر ترتیب کردم که چون کالم ها زیاد بودن و به شکل درست در قسمت نشان داده نمی شدن، درست است. شما هم میتونید که ایره ترتیب کنید، من کدشان در قسمت براتون میگذارم و شما هم میتونید که ویدیو را استاپ کنید و کیوریتان را به اساس این مشخص کنید و بعد از او هم تعداد کالم هایتان را هم در داخل ایره تعریف کنید یا هم مشخص کنید، درست است. رن میکنم و بعد از او هم بتن اگزیت کار میکنم، بتن بک کار میکنم و همچنان بالای بتن دیلیت کار میکنم. اول که من بخش اگزیت که از این قسمت اپلیکیشن ما اگزیت شود در قسمت ایونت اکشن ایونت کار میکنم. در این قسمت هم system.exit و بعد از او هم کدشان برشان پاس میکنم. خب اگزیت تمام شد و بعد از او هم بالای بتن بک، از بک دوباره به من پیج بریم، درست است. در این قسمت هم آبجکت من پیج را باید بسازیم، اما قبل از اینکه به من پیج بریم باید set visible از این را set visible ایرا false بگیریم و بعد از او هم آبجکت کلاس من منیو را می سازم. من منیو ولی به جز که آبجکت شانه بسیم کیورد نیو استفاده می کنم. بعد از او هم قوس باز و بسته dot set visible شان هم true می گیرم، درست است. و بعد از او هم در قسمت دیلیت میم که بتانیم یک ریکارد رو دیلیت کنیم در قسمت ایونت و بعد از او هم اکشن پریفورمت. از این قسمت میم در قسمت به اساس آیدی یک استودنت میتونیم که دیلیت کنیم، درست است. در قسمت میگم استودنت
underscore id مساوی میشود jtable.get selected rows. get selected rows نمیگم بلکه get value. درست است. متد get value را کال میکنیم و در پارامتر اول هم باید رو را مشخص کنیم و در پارامتر دوم هم کالمشان را مشخص کنیم. درست است که در این قسمت روی که انتخاب می شود باید دینامیک باشد. هر باری که یوزر کلیک می کند باید رو را از او در همان لحظه انتخاب کنیم. میگم get jtable1.get selected row. درست است. و بعد از او هم کالم 0 که کالم آیدی هست ولیوش هم به ما بدهد. و بعد از او هم چون متد از نوع آبجکت برگشت میته و ای را کست میکنیم به استرینگ. درست است. بعد از او که آیدی را به دست آوردیم یک وریبل از نوع استرینگ میسازم به نام کیوری و در قسمت هم کیوری اسکیل خود را می نویسیم. میگم که delete from student record where student underscore id مساوی میشد با question mark. بعد از او هم ترای کچ بلاک ترای کچ میگیرم و در قسمت از اینجا هم از جی آپشن کلاس استفاده میکنم شو confirm دیالوگ استفاده میکنم. درست است. و در این قسمت هم از کنسترکتور سیومی استفاده میکنم. درست است. در قسمت اول هم this و بعد از او هم پیامتان are you sure و در این قسمت هم تایتلش هم مشخص میکنم delete. در این قسمت هم confirm دیالوگ تایپشان است که information message باشه و در قسمت آخر هم option type و بعد از option type هم خب در قسمت اول هم option type بود. در قسمت هم option type و در آخر باید دیالوگ تایپ مشخص کنیم. درست است. در قسمت j option pen dot yes no option و در آخر هم سمی کالم. درست است. یک بار رن میکنم که کار میکند یا نه خیر. از این قسمت کلیک میکنم آیدی را به دست میاریم و بعد از هم میبینید که دیالوگ نشانه are you sure بعدا yes کلیک میکنم. درست است. این حال قیمت که از طریق شو کنفرم دیالوگ بازگشت داده می شود ای را چک میکنم. درست است. در داخل وریبل به نام ولیو ذخیره میکنم. درست است. و بعد از او هم سیستم dot out value. درست است. تا بکنم که yes کدام کد برای ما برگشت میده و نو کدام کد است. درست است. در قسمت یک از روها انتخاب میکنم بالای دیلیت کلیک میکنم yes. وقتی yes کلیک کنیم درست است در قسمت اینجا هم صفر نشان داده میشود. درست است. دوباره کلیک میکنم وقتی نو کلیک کنم یک را برای ما برگشت میده. برای yes صفر و برای نو هم یک برگشت داده میشود. خب اینا را چک کرده میتونیم. میگم if اگر ولیو مساوی به صفر بود درست است یعنی در قسمت دیتا را حذف میکنم. در غیر از آن دیتا را حذف نمیکنم. در قسمت میگم که ps مساوی میشود به con dot prepare statement و در قسمت هم وریبل کیوری را پاس میکنم. ps dot execute update متد execute update را کال میکنم و در قسمت هم در وریبل به نام چک ذخیره میکنم از نوع end به نام چک و حال چک میکنم. در قسمت هم اگر چک بزرگ از صفر بود j option pen
dot show message dialog. This data student deleted successfully. و در قسمت بعدی هم تایتل delete و در قسمت آخر هم جاپشن dot information message و اگر حذف نشد جاپشن dot show message dialog. This student does not delete. Please try again. در قسمت بعدی هم تایتل error و در قسمت آخر هم دیالوگ تایپ جاپشن dot error message تایپشون error message. خب رایت کلیک بعد از هم رن. از این قسمت میخوایم که احمد رو دیلیت کنم. بالای بتن دیلیت کلیک میکنم. Are you sure؟ آیا میخواد که دیلیت کنید تایتل؟ از تایتل میشناسیم Are you sure؟ یک انفورمیشن است. نو را کلیک میکنم و میام در قسمت دیتابیس میبینیم که کارمند حذف نمیشد یا هم استودنت حذف نمیشد. دوباره بالای از کلیک میکنم. درست است. رو از قسمت انتخاب میکنم و بعد از هم میگم که Are you sure؟ میگم yes. بعد از که yes کلیک کردم در قسمت دیتابیس هم کدام تاثیر ندارد. خب برای حل این مشکل قبل از اینکه execute update بگویم باید قیمت student underscore id را هم پاس کنیم. در قسمت ps dot set string پارامتر اندکس 1 و بعد از هم ولیوشان هم student underscore id. درست است. دوباره رن میکنم. خب قبل از اینکه من رن کنم این پروگرام درست است باید دیتا را رفرش هم کنیم. خب رفرش بعدا میکنم که به شما واضح شود. خب در قسمت احمد رو حذف میکنم. Are you sure؟ Yes. Data deleted successfully. درست است. وقتی در قسمت دیتابیس هم باید ببینید احمد دیلیت شده. ما به خاطر از این مریم و لیلا را اضافه کردیم تا بتانیم که دیتا را داشته باشیم و همچنان بعضی از دیتا ها را حذف کنیم. درست است. ولی در این قسمت ببینید احمد در این قسمت تا فعلا هم وجود داره اما از قسمت دیتابیس واقعا احمد حذف شده است. برای این کار که مطمئن شدیم که دیتای ما حذف شد واقعا نیاز داریم تا دوباره تیبل را رفرش کنیم. برای این کار میام در قسمت ایونتی که برای ویندو اوپن نوشته کرده بودیم در قسمت جی فریم و بعد از اون هم ایونتی که در داخل ویندو اوپن نوشته کرده بودیم این بخش کد را چی میکنم از این قسمت کپی میگیرم. درست است. تمام کد را کپی میگیرم کات میکنم. از این قسمت کات کردن نمیتونم. از این قسمت کد را کات میکنم و بعد از اون هم تمام این کد را در داخل یک متد نوشته میکنم یا پست میکنم. public void get data. درست است. و در قسمت هم پست میکنم و دوباره میام در قسمت اکشن ویندو اوپن که در قسمت هم اکشن ویندو اوپن هستن و کدی که کپی گرفته بودیم از بله ویندو اوپن است و در قسمت هم متد get. ما فکر کنم کد اشتباه رو کپی کرده بودیم. درست است. اگر ای را ببینیم از چه بتن هست یعنی کد کپی میگیریم از ویندو اوپن کات میکنم و بعد از هم متد و میسازیم public void student record
به نام استودنت ریکارد می سازم و در داخل ویندو اوپن متد به نام استودنت ریکارد را کال می کنم. درست است. وقتی از این قسمت هم رن کنم کدام تاثیری نداره، اون دیتا نشان داده می شود. خب هدف از ساختن این متد این بود زمانی که با موفقیت یک شاگرد تانستیم دیلیت کردم، بعد از اون هم استودنت ریکارد متد استودنت ریکارد را کال میکنیم. درست است. و دوباره تیبل رو رفرش میکنه، یک بار چک میکنم و فایدهشان را میدانید. خب مریم را از این قسمت حذف میکنم. Are you sure? Yes. درست است. student deleted successfully. دوباره اوکی کلیک کنم، مریم هم از این تیبل دیلیت می شود. درست است. بتن بک هست که از بک هم به من فرم من منیو میم و از این قسمت هم در اینجا. خب بخش اگزیت هم کار کردیم که اپلیکیشن ما اگزیت کند. درست است. بخش بک دیلیت و اگزیت به اتمام رسید. در بخش بعدی هم بخش سرچ و ایمیج را کار میکنیم. تا جلسه بعدی هم که من در حضورتان حاضر میشم، شما را با خداوند یکتا و مهربان میسپارم. وقتی